بی جامه، در برابر چشمان ما بنگر غنی، ببین چه بر سر ما می‌گذرد. یک ملت دلیر چون کوه فرو می‌ریزد، یک وطن استوار در هم می‌شکن. دنیای از ایثار می‌میرد، دنیای از مردانگی خاموش می‌شود. به سوی غروب می‌رویم، از صفحه های تاریخ محو می‌شویم. از بالا قطره های زلال فرمان ها برام چون اشک می‌چکد. از گنبده های سبز آسمان جوی جوی بلا فرو می‌ریزد. چون سر بر بالش می‌گذارم، صداهایی هولناک می‌شنوم. گویی زمین از میان شکافته شد و وطن افغان در آن فرو رفت. یا آسمان از اندوه ما بر زمین افتاده است، یا قیامت در همین خاک برپا شده و کوه ها هموار میشونند. اون نیل در لحد می لرزد از تب خشم دل که مغول از خیبر گذشت. افریدی هنوز نمیفهمد، به جای سبز در دشت ها شمشیرهای تیز میروبد. به جای بار از کوه ها خون سرخ جاری است. به جای باران از ابرها رعد و خشم فرو میریزد. به جای رحمت از آسمان غضب نازل میشود. شمر دیوانوار میچرخد، چشم ها سرخ شمشیر آخته. نه شرم میشناسد، نه دلش برای کسی میسوزد. زینب فریاد میزند پروردگارا، تا کی تماشا میکنی؟ در دل صبور حسین خنجر یزید میدرخشد. چه جنگ های بی نشان، چه ننگ های بی غیرت. نفرین بر این دستارها که هنوز از این جنگ شرم نمی کنند. دستار آی چون دم مرغ بر زمین کشیده شد هاند. اینها نشان ذلتانت، نشایستهی پشتون بودم. دستار آنگاه دستار است که بر سر مرد باشد. امروز بر هر کدو نشسته، بر هر اجیر آویزان است. خدایا چه بر سر ما آوردی که یک مرد هم برایمان نماند. به هر کمری که تکیه کردیم چون نشان فرو ریخت. نمیرویست مانده تا راه گرگین را ببندد.
نشی شاهی برخاست تا برابرم قبول بست. به ملاهای دیروز نگاه کن، دیروز نان خورده و بیچیز، امروز که دشمن افغان شدند در طلا و دلار غرقانت. شکمه های بزرگ، کفله های فربه، پاهای نازک، ریش های پریشان، چشم های بیشرم، دهان های وقیح، چون مگس بر هر نجاست می نشیند. مغزهای سنگین، بی فرهنگ و بی ادب، چون تبلیغ کنند می رقصند، چون قرآن بخوانند می لرزند. به نام اسلام راه می شاید، به سود ویرانی وطن ما. دین برای اخوان دکانی است که هر چیز در آن فروخته می شود. این شب ترسند، نه از خلق شرم دارند. از وقتی حکم ملا جاری شد در پادشاهی کابل، هر ساعت بر کسی میتازند، هر روز به کسی حمله می کنند. از کشتن افغان دلارای سبز می گیرند. پشت و راره ها کن ای من لا هم خرج کردم.